درد یک احساس ناخوشاینده، حسی و احساسیه که بدن رو از وجود آسیب واقعی یا احتمالی در بافت آگاه میکنه. این آسیب میتونه دلایل مختلفی باعث ایجادش بشه، مثل تحریک‌های شیمیایی، تحریک‌های مکانیکی، حرارتی، پاتولوژیک، که این باعث فعال شدن گیرنده درد در نورون‌های حسی میشه. داروهای ضد درد بر اساس مکانیزم اثرشون به دو دسته تقسیم میشن: داروهای اوپوئید یا داروهای غیر اوپوئیدی. که داروهای اوپوئید در مغز و نخاع اثر میکنه و انتقال پیام درد رو مهار میکنه، مثل مورفین، کدئین، فنتانیل. داروهای غیر اوپوئیدی، این داروها در بافت‌های محیطی عمل میکنه و تولید مواد و مولد درد مثل پروستاگلاندین ها رو مهار میکنه که بیشتر اونها خاصیت ضد التهابی دارن. بنابراین به آنها داروهای ضد التهاب غیر استروئیدی یا NSAID ها یا NSAIDs گفته میشه، مثل ایبوپروفن، ناپروکسن، آسپرین و غیره. برای انتخاب داروی مناسب معمولا از بیمار خواسته میشه که درد خود را از نظر شدت، مدت و محل توصیف کنه. انواع دردها بر اساس منشأشون به 3 دسته تقسیم میشن: یا سوماتیکن، یا وسرال، یا دردهای نوروپاتیکی هستند که از روی اسمشون هم مشخصه. اولی دقیق و درد در ناحیه مشخصی اتفاق میافته. دومی دردهایی هستن که مبهم و عمیق هستن و محل دقیقی ندارن و ممکنه به جاهای دیگه ارجاع داده بشه. در سومی دردهای ناشی از التهاب یا عصب هستن. مسیر انتقال درد در بدن وقتی شروع میشه که بدن در معرض یک تحریک دردناک قرار بگیره. گیرنده های درد در انتهای آزاد نورون های حسی اولیه فعال میشن. سلول های این نورون ها در گره پشتی نخاع قرار دارند. یک شاخه از آکسون آنها به بافت محیطی و شاخه های دیگر به شاخه های پشتی نخاع می روند. در اثر تحریک دردناک، نوروترانسمیترها از انتهای عصبی آزاد میشن و به نورون های موجود در نخاع پیام درد رو منتقل میکنن. بسیاری از این پیام ها از طریق نورون های مسیر وارد نخاع و از اونجا به سمت بالا به مدولا، تالاموس و ساختارهای لیمبیک و به کورتکس مغز میرسه، جایی که احساس درد آگاهانه درک میشه. در ادامه برای شما یه لیست آماده کردم که در درمان اولیه خط درمانی دردهای خفیف تا شدید چه داروهایی استفاده میشه اونجا نوشته شده. میتونید اینا رو بخونین و برای آگاهی به شما خیلی کمک میکنه که در چه مواقعی در چه دردهایی چه داروهایی رو میشه استفاده کرد. در ادامه با من همراه باشین تا راجع به آرتروز و دردهای مفاصلی با همدیگه صحبت کنیم. دردهایی که افرادی در سنهای بالا و در سنهای پایین الان درگیرش هستن. ممنون از همراهیتون.